فراموش نکنید که کمک بکنید. این استودیو خرج دارد عزیزان من، خرج. خب پول باید بدیم که این استودیو چراغایش روشن بماند. اللهی عظم البلا بر حل خفا داره میباره بارون بلا ول کشف القطاع کی میرسه آقای ما من قطع الرجا دیگه بریدیم ای آقا من قطع الرجا دیگه بریدیم ای آقا برسون دوای دردامونو برسون خدایا آقامونو